بسم الله الرحمن الرحیم. راز دهر، حکمت امامیه. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. صفحه 11. 64. و بدان که کوتاه ترین راه رسیدن به هستی جهان و بلکه تنها راه دستیابی به آن راه دل است که این است صراط المستقیم و غیر این راه چاه است، درک اسفل است، ظلمات است، عدم است، خسران و نسیان است و ابتلای به دهر نابودگر. 65. ورود به جهان هستی غیر از درب دل، ابتلای به خسران عصر و نسیان دهر و ظلمات عدم است و بود نبود، سایه وجود. 66. راز دهر راز فراق است، راز فراق انسان از خالقش و راز فراق انسان از هستی خودش و راز فراق انسان از جهان و راز فراق انسان از عزیزانش و راز فراق انسان از حیات جاودانه‌اش و راز فراق انسان از دلش و راز فراق بود و نبود که اینک یکیست ولی هنوز دوتا می نماید و راز همه دوگانگی ها و تناقضات و ناکامی ها و رنج های بشری. دهر سر الاسرار است. 67. دهر پرده غیرت و عصمت پروردگار است و حجاب صبوحیت و قدوسیت او در قبال انسان نااهل و جاهل و فاسق است تا در این ظلمات آتشین پاک گردد و مستحق لقاء شود، همانطور که خود در کتابش می‌فرماید که این خداست که بین انسان و دلش حائل است. پس رسولش نیز به درستی می‌فرماید که دهر خود حضرت حق است. 68. پس دانستیم واقعیت جهان هستی که همان حضور خداست به واسطه نور علی نور درک می شود که همان نور هدایت است به سمت مقام ولایت و خلافت. و نیز قبلا نشان داده ایم که امام و انسان کامل تجسم نور علی نور است که حاصل تلاقی آن دو نور مذکور می باشد، یعنی تلاقی نور نزولی و صعودی. پس امام و نیز اولیای او در درجات محل تلاقی این دو نورند که تجسم یافتند و این همان معنای هیکل نوری است که هیکل اولیای الهی می باشد. 69. پس اگر اولیای امام در آخر زمان تجسم تلاقی این دو نورند، یعنی نور در نورند، پس خوشا به سعادت مؤمنانی که تحت شعاع چنین مجذور نوری زیست می کنند، یعنی کانون یگانگی نور نجومی و نور الهی هستند، یعنی دهر نجومی و دهر جاودانه در وجودشان متحد است و این است که شفیع همه دردها و جبرهایند و گشاینده همه اسارتها و شکافنده ظلمتها و یکی کننده سنبیتها و لذا گشاینده راه هدایت به سوی خدا. 70. پس بدان که هرگز تا قبل از این رساله سر انسان و همه دردها و بدبختی‌هایش به این عمق و وسعت و دقت و سهولت بیان نشده بوده است، آن هم به زبان همگان با هر باور و مکتب و مذهبی. و آدمی تا از چنین منظری مسائل خود را فهم نکند و عمق دردهایش را نشناسد، با تمام وجود طالب نجات نمی گردد و به جستجوی ناجی و امام بر نمی آید و چون یافت کل وجودش را در ولایتش می نهد و اطاعت می کند. و نیز فقط از چنین منظری از خود شناسی است که انسان می تواند قدر امامش را بشناسد و امام شناسی حاصل کند، زیرا خودشناسی و امام شناسی دو روی یک سکه است. زیرا راز دهر سر الاسرار انسان و جهان و امام و خداست. پس توحیدی ترین راز هاست و بلکه راز توحید است و تبیین کامل ترین حد بود و نبود و نیز بود نبود. 71.
اگر در همه عمر جمله مسائل بشری فقط از منظر اسرار این راز نگریسته و تأمل و تفکر شود، توحیدی ترین و سریع ترین معرفت و نیز راه حل حاصل گردد، چرا که نور معرفت توحیدی اگر عمیق و قلبی گردد به خودی خود حلال همه مشکلات است. هر که خود را شناخت مشکلش حل شد و این کامل ترین و جهان شمول ترین درجه از معرفت نفس و معرفت رب است. 72. و بدان رازی که در این رساله مورد مکاشفه شهودی قرار گرفته است، غامض‌ترین و مرموزترین و جادویی ترین راز انسان و جهان است. پس آن اندیشه و دلی که در این راز تأمل و صبر و نظر کند، تمام ظرفیت معنوی و عقلی و عرفانی خود را به خدمت گرفته است و کل نفس ناطقش را بسیج و متحد کرده است و این بزرگترین جنبش توحیدی در وجود انسان است. 73. و اما در تجربه عامه بشری همه غریزتاً درک می کنند که عشق و وصال دشمنی بزرگتر از دهر و گذشت زمان ندارد و اتفاقاً در هیچ قلمروی چون عشق جنسی و نژادی نمیتوان به عمق فاجعه دهر پی برد که علاجش الحاق به عشق عرفانی و الهی است که همان راه خروج از ظلمت و فلاکت دهر است، که این درب خروج از دهر و مکانیت و زمانیت وجود که امر قرآن در سوره رحمان است، جز به واسطه یک سلطان که یکی از اولیای الهی است ممکن نمی شود، که اقتدار نور علی نور و مجذور نور است که در وجود این اولیا تو را از این ظلمت و حجاب می رهاند و به آخر زمان می رساند و قیامت تو را برپا می سازد و مهیای لقاء الله می سازد که لقای وجود است و دیدار با واقعیت جهان. 74. پس اگر دهر نجومی و هلاک کننده نیز حضور حضرت حق و نزول امرش بر انسان است، پس بایستی آن را نزول عدالت او دانست که همه استکبارها و یاغیگریها و معاصی بشر را کنترل و مهار می کند و بالاخره بشر را بر جایش می نشاند تا آماده درک دهر نوری و رحمانی حق شود که هدایتگر و شفابخش دردها و زخمهاست. 75. از الوهیت دهر ظلمانی همین بس که زخمها و دردها و ناکامیهایش اما جاودانه است در جان و روح آدمی، و صبر بر این حق جاوید است که آدمی را بالاخره از خسران دهر میرهاند و این پیام سوره عصر است. 76. حکیمان و عارفان بزرگی چون حافظ و خیام و عطار و بسیاری دیگر، حتی ابن عربی هم از ورود به اسرار دهر ابا داشتند و دیگران را هم منع نمودند، چرا که عقل علیتی را توان این کار نیست و بلکه حافظ حتی حکمت را هم یارای گشایش این راز نمی‌داند. ولی خداوند یارای این کار محال را به این بنده اعطا نمود که همه عمرم را صرفش کنم و الحمدلله ناکام نبودم، چرا که سلطان اعظم یعنی امامش را به یاریم فرستاد و قبل از آن اسوه و تجسم انسانی دهرش یعنی حضرت خضر علیه السلام را به سویم گسیل داشت تا خلقت جدیدش را دریابم و منادی حکمت آخر و زمانش باشم که این حکمت به قدرت و حمایتی کمتر از عشق خودش ممکن نمی بود. 77. به قول شکسپیر، آدمی قاتلی جز زمان ندارد و همه فجایع و تراژدی های انسانی از جانب دهر بر سر بشر می آید. و یا به قول حافظ، هلال ماه نو چو داسی است که بر حلقوم عشاق کشیده می شود و ما قبلا درباره اسرار و حقایق عرفانی نزول ماه و ثریا و زحل سخن گفته ایم که حقایقی وجودی و اصولی و قرآنی هستند و نه فقط شاعرانه و تمثیلی.
هرچند که بسیاری از علمای رسمی مایلند که تا ابد این اسرار شاعرانه و تمثیلی باقی بمانند و در غیر این صورت تیغ بدعت و ارتداد برمیکشند که تیغ ظلمت دهریت بر نور حقیقت دهر است و لذا فقط دست خودش را می‌برد. 78. هلاکت و فلاکت ناشی از زمان این است که محاسبه بشری در طی طریق از نقطه‌ای به نقطه دیگر یا غلط از آب در می آید و در وصول به نقطه مطلوب کل زمان عمرش را از دست رفته می یابد و گویی در محاق زمان افتاده و زمانش به آخر رسیده است که علت این امر را آشکار کردیم که ناشی از فریب مکانیت است، تا آنجا که مکان را نابود کننده زمان میابیم، یعنی خسران عمر، دامی که گاه جز مرگ رهایمان نمی کند. 79. استمرار و تداوم بی پایان این معنای کلی و مطلق زمان است که البته جز در مکان معنایی ندارد، تداوم امری در مکان. ولی آیا میتوان زمان یا دهر را بدون ظرف مکان و جابجایی درک یا احساس کرد؟ آری، همان چیزی که ما آن را زمان باطنی و یا حرکت جوهری مینامیم که البته این حرکت جوهری ربط چندانی با حرکت جوهری ملا صدرا ندارد. فقط کافی است که به خصوص در سکوت نیمه شب چشم بر هم نهاده و روی به کانون دل کنیم بی هیچ فکر و ذکری، جریانی را به وضوح احساس می کنیم و بلکه حضوری ازلی ابدی را به صورت حرکت و جریانی لامتناهی. این دهر الهی است که می توان با الحاق به آن با جهان یگانه شد و عین دهر و زمان گشت، همانطور که رسول اکرم خود را با دهر مماس و همسو می‌خواند و در روایتی عین آن می‌داند. 80. گوش دل سپردن به این حرکت جوهری یا دهر الهی اگر تداوم یابد به تدریج موجب پیدایش صدایی چون امواج آب دریا شده که گاه منجر به طوفانی عظیم می شود به میزانی که به این جریان ملحق می شوی و گویی ذره‌ای در دل این دریای هستی و این درک هستی است که عین حس دهر الهی و زمان است و این الحاق به الساعه است. در اینجا دیالکتیک هستی زمان هایدگر تا حدودی مفهوم می آید و معلوم نیست که هایدگر هم آیا چنین تجربه‌ای داشته است و یا فقط با مفاهیم مجرد فلسفی تعامل نموده است. 81. ولی زمان نجومی یا دورانی که نهایتاً در ساعت خلاصه و محاسبه می شود قهارترین محاق انهدام و خسران بشر است که می خواهد زمان را در فاصله معینی به بند کشد و تحت اراده خود آورد که خودش به دامش می افتد و هیچ و پوچ می گردد. مثل همه برنامه ریزی های زمان بندی شده افراد و جوامع و نظام های اقتصادی در جهان که مهمترین کارگاه تولید تورم و بحران و فساد و فتنه است و اصلاً پدیده ربا و تورم مولود چنین تلاش مذبوحانه است، یعنی بند کشیدن و مهار کردن زمان در فواصل و قطعات معین. 82. ساعت و ربا رابطه ای مستقیم دارند و بیهوده نیست که مکان اختراع و پیدایش هر دوی آنها یکی است، یعنی کشور سوئیس. 83. یکی از ویژگی های انسان مدرن ساعت به دست بودن اوست که بدین وسیله می‌خواهد زمان را مدیریت و کنترل نماید، در حالی که این خود اوست که در محاق دهر و خسران و نسیانش علیل و مفلوک شده است. فلک زدگی با مسماترین بیان انسان مدرن و ساعتی است، زیرا ساعت ابزار محاسبه گردش افلاک است.
و این نماد آشکار خسران عصر و نسیان دهر است، زیرا این انسان ساعتی همه چیز را به یاد دارد جز خودش را که به کلی از یاد برده و از دست داده است و این هلاکت است. و میگویند که این دهر است که ما را هلاک کرده است، در حالی که درباره دهر هیچ علمی ندارند و فقط اسیر ذهنیت هستند و چون نشانه های آشکار الهی به آنان بیان می شود میگویند پس با اجداد خود چه کنیم؟ جاسیه 23 تا 24. یعنی دهر پرستی و دهر زدگی و نژاد پرستی امری واحد است و با آنکه دهر را می پرستند کمترین علمی هم درباره اش ندارند، همانطور که اسیر نژاد خویشند در حالی که از نژاد خود بیزارند و با این حال همواره درباره آیات الهی فوراً به نژاد خود متوسل می شوند. زیرا نژاد و نژاد پرستی مصداق عینی دهر پرستی و تاریخ پرستی و گذشته پرستی است، در نقطه مقابل زمان الهی و الساعه. 84. برخی بر این پندارند که از طریق لاابالیگری و ولگردی و بیمسئولیتی و گریز از تعهدات می توانند از اسارت دهر رها شوند، که به ناگاه خود را در وادی مطرب و می در چنگال دیو اعتیاد اسیر می‌یابند که این هم اسارت حادتری در محاق دهر و زمان دورانی است، در هر مرتبه خماری. 85. خداوند در کتابش آشکار راه ولایت و دوستی خیش را تنها راه نجات از اسارت دهر خوانده است. دوستان ما کسانی هستند که از پس و پیش پاکند و بسیار مشتاق مرگند. قرآن. زیرا از اسارت زمان نجومی رهیده و لذا از اسارت مکان تن هم رهیده اند که از مرگ نمی ترسند. 86. و اما دوستی با خدا در عالم عین مصداق دوستی با خلق است. آنان که ایمان آورده و به صلح رسیدند خداوند برایشان دوستی و مودت قرار می دهد. قرآن. عمل صالح همان صلح با مردم است که نشانه دوستی با آنهاست و این دوستی جز از راه تقوا حاصل نمی آید. پس تقوا تمرینی برای رهایی از اسارت و ظلمت دهر و فلک زدگی است. 87. زیرا کسی که به عمل صالح و صلح با مردم میرسد پیشا پیش بایستی به صلح با جهان رسیده باشد و صلح با جهان به معنای دست کشیدن از تصرف و سلطه بر جهان و جهانیان است که عین کنترل و مهار و تصاحب زمان و دهر است که در قلمرو زمان نجومی که زمان بسته‌بندی شده در ساعت است. در واقع این صلح عین صلح و دوستی با دهر است که عین دوستی با خداست، زیرا دهر جز خدا نیست و ابن عربی دهر را از اسماء الله دانسته است و ساعت پرستی مصداق جنگ با دهر است جهت مسلط شدن بر آن. 88. و کمال صلح و دوستی با دهر همان وحدت وجود است که حاصل الحاق به دهر الهی و حرکت جوهری و زمان روحانی در دل است. پس وحدت وجود نوعی فلسفه نیست که نخست باید آن را آموخت. 89. پس این دهر نیست که آدمی را هلاک می کند، بلکه جنگ با دهر است که عین جنگ با خداست و جنگ با مرگ. 90. پس ساعت پرستی در عصر ما یکی از ابزارها و پرستش‌های مهلک و فلاکتبار و نسیان آور آخرالزمان است و گویی که با پایان رسیدن زمان و مهلت کفر و دهر ستیزی بشر مدرن و به پایان رسیده با خیشتن آخرین مهلت خیش را صرف جویی و قطره‌ای کرده است در ساعت، همچون قحطی و بحران آب.
به بحران و قحطی زمان رسیده است، همانطور که به بحران و قحطی مکان هم رسیده است و همه جنگ های این دوران از این بحران هاست. 91. بنگرید که امروزه در پیشرفته ترین کشورها تنها و عالی ترین مدیریت و رهبری را مدیریت زمان می دانند که گویی هر فرد یا قومی که از آن برخوردار نباشد از گردونه هستی ساقط می شود. 92 و اینک از منظر علم دهر به معنا و ماهیت آخرالزمان می رسیم، زیرا می دانیم که این زمان نجومی و دورانی نیست که به پایان خود بسیار نزدیک شده است، زیرا زمان نجومی و ساعتی می تواند تا ابد ادامه یابد، همانطور که در معنای زمان مطلق دیدیم که تداوم بی پایان امور است، چه با ساعت و چه بی ساعت، چه زمین بر دور خورشید بچرخد و یا باز ایستد. 93. و روزی که کودکان پیرند، قرآن، و این نشانه آخرالزمان است، زیرا دیگر هیچ کس به هیچ جایی هرگز نمی رسد، زیرا آنچه که مهمتر و مقدم بر حرکت از نقطه‌ای به نقطه دیگر و رسیدن به نقطه مقصود است، انگیزه و آرمان و عشق به حرکت و رسیدن است، چرا که همه ارزش‌ها و مفاهیم و آرمان‌های دهری، یعنی دهر نجومی، هیچ و پوچ شده است و این تنها خیر و برکت انسانی، تکنولوژی و شتاب و سرعت فزاینده آن می باشد که همه ارزش‌های زمانی مکانی را از طریق به کام رسانیدنشان پوچ ساخته است، زیرا دهر نجومی و ظلمانی همان دهر مکانی و مادی و جغرافیایی است و این عین پوچ شدن ماهیت این نوع زمان است که این برای اهل ایمان پیروزی بس بزرگ و تاریخی است، در حالی که برای کافران عین هلاکت است و خودکشی. 94. گرایش جهانی به مطرب و می و مستی و بیخودی و نسیان فزاینده حاصل این واقعه بزرگ، یعنی پوچ شدن ارزش زمان است و این است معنای آخرالزمان. در این معنا بمان. 95. اصلا عمر که سهم انسان از دهر کائنات است چه ارزشی دارد جز ارزش رسیدن به جاهایی ویژه که در آن جاها نفس اماره ارضا گردد و احساس جاودانه کند. انسان مدرن به بسیاری از جاها و آرزوهای تاریخی خود رسید و نه تنها احساس جاودانگی نکرد، بلکه از هراس میل به مدهوشی و خودکشی و نسیان مطلق دارد تا اصلا صورت مسئله زندگی را فراموش کند، یعنی زمان زندگی را و زندگی در زمان را، و این یعنی آخرالزمان و پیری از دوره کودکی. 96. پس آخرالزمان به معنای مرگ و نابودی ارزش زمان نجومی و دهر مکانی است که همان عمر زندگانی است، عمری که در ساعت بسته‌بندی و مهار و کنترل می شود، در ساعت از کار ایستاده است. ماشین ساعت و ساعت ماشینی است که زمان را به آخر رسانده است. در این معنا تأمل کن. 97. پس واضح است که این واقعی آخرالزمانی فقط برای اهل معرفت یک پیروزی بزرگ تاریخی و وجودی است و برای این که اصلا نمی‌داند که چه بلایی بر سرش آمده است جز هلاکت و خودکشی و اراده به نسیان فزاینده حاصلی ندارد. 98. آخرالزمان یعنی دیگر مهلت و امکان زندگی در قلمرو زمان نجومی و مکانی نیست و تنها راه نجات الحاق به دهر الهی و حرکت جوهری و وحدت با عالم وجود است. 99. قرنها و هزارها بشر به عشق و امید رسیدن به جاهای معین و از پیش معلوم در ذهن خودش زندگی کرد تا به عصر ماشین و تکنولوژی بالاخره به آنجاها رسید و دید که آنجا توهمی بیش نبود.
و البته بسیاری هم با چنان سرعت و شتابی به پیش رفتند تا زودتر برسند که چپه شدند و پیش از به پایان رسیدن زمان هلاک گردیدند. پس آخر زمان عین آخر مکان و آخر زمین است و بشر زمین را کاملا دور زده و دیده که گرد هم هست و دور باطلی را کشف کرده است و سر جای اولش ایستاده است. پس دیگر نیازی به دور زدن دوباره ندارد. این همان خطبه علی علیه السلام است که ای مؤمنان، بدانید که رشته های بقای دنیا بریده شده و از دنیا جز سم و زهر باقی نمانده است. پس کوله بار بربندید و از این دنیا کوچ کنید که لحظه ای مکث موجب هلاکت است و این همان ابطال ارزش های مکان زمانی است و خروج از آن و کوچ کردن و الحاق به دهر الهی و زمین خدا که ای بندگان من، بدانید که زمین من واسع است. قرآن کریم. که این زمین و زمان الهی همان خیشتن خیش و دل انسان است که البته کلید دربش در نزد امام و اولیای اوست که محیط بر زمین و زمان هستند و نه محاط در آن. و اما راه رسیدن به این صاحبان زمین و زمان جز عشق و ارادت و اطاعت بیچون و چرا نیست، زیرا آخر الزمان مرگ همه چون و چراها نیز هست که چون و چراهای زمانی مکانی هستند. ولذا امام علی علیه السلام می‌فرماید هر که بپرسد پس کی و کجا از ما نیست، زیرا کسی که هنوز اسیر زمان و مکان و چون و چراست اصلا حق آخر الزمان را درک نکرده است و محکوم به هلاکت است و یا اینقدر کافر است که در آخر زمان هم هنوز به قول قرآن میگوید بروید اجداد مرا بیاورید پس با نژاد خود چه کنم. آخر زمان و مکان یعنی دیگر در بیرون از وجود انسان هیچ مجال و امکان حیات و هستی خلاق نیست و باید به درون خیش پناه برد. پس آخر الزمان ذاتاً مترادف با معرفت نفس و عرفان است و پناه جستن به خدای باطن. در آن روز جز خداوند پناه و یاوری نیست، نه خدای مکان و زمان که خدای دل و جان و روح انسان. بنابراین آخر الزمان معنای تماماً عرفانی دارد و نیز علاجی تماماً عرفانی و جز از راه معرفت عرفانی نمیتوان نه آخر الزمان را درک نمود و نه از فتنه هایش رهایی یافت. پس راز دهر هم که بالاخره در این دوران آشکار شده است به مثابه ظهور یک ضرورت حیاتی بوده است، ضرورتی که امکان یافته است. پس در آخر الزمان نه مذاهب دهری و مکانی و نه خدای تاریخی فریاد رس است و از مخاطرات و فتنه هایش با هیچ ماشین و تکنولوژی و سفینه ای نمیتوان گریخت و امکان حرکت به هیچ سویی جز سوی بی سویی و زمان بی زمانی و مکان لا مکانی نیست و آن قلمرو به الساعه یعنی دل خیشتن است که کلید درش در دست انسان کامل است که چراغی از جنس نور علی نور است. 101. دورانی از دهر بر انسان گذشت که هیچ چیزی را به یاد نمی آورد. سوره دهر یعنی جز اوهام و خیالات و ظن خود را در نمی یافت و از واقعیت جهان و موجوداتش بیگانه بود. این همان فلک زدگی و خسران و نسیان و زمان پرستی نجومی است تا آخر الزمان و ظهور نور علی نور که خلأ وجود و ظلمت را روشن ساخت و از سایه رخ نموده و واقعیت آشکار و جنات نعیم پدیدار می شود و انسان اهل ذکر می گردد و خدای جهان را به یاد آورده و دیدار می کند و از ظلمت تاریخ و نژاد بیرون می آید. و نخستین انسانی که از این ظلمات خروج نمود و هستی را به یاد آورد علی مرتضی بود.
که در پیوند نوری و قلبی با محمد مصطفی در معراجش دچار این بینایی شد و در هر چیزی خدای را دیدار نمود. و این سرآغاز ذکر و معرفت نفس بود و پایان سیطره ظلمت زمان و آغاز آخر الزمان، که این نور علی نور حاصل تلاقی نور نزولی و عروجی محمد و علی بود که جمال فطرت الله در بشر را پرده برداری نمود و آن جمالی زهرای اطهر بود که مهد ظهور نور علی نور بر روی زمین گردید که تحت شعاعش هر مؤمن پرستنده عاشقی به لقاء آن نائل می آید و ذاکر و شاهد می شود بر حقیقت اشیاء تا ظهور نور الانوار مهدی که جهانیان را از ظلمات دهر نجات می بخشد. و آزاد شدگان از شرابی می نوشند و آن را برای مردمان جاری می سازند و در آن روز چشمان به سوی پروردگارشان می نگرند. سوره دهر. و منظور حافظ شیراز هم همین واقعه و آیه است که گر شراب خوری جرعه‌ای فشان بر خاک، همانطور که منظورش از مطرب و می در قبال جستجوی راز دهر نیز همین است که به جای فلسفه بافی در باب دهر شرابی بخور که چشم و هوشت بگشاید تا بتوانی از برای ظلمات دهر حقیقت جهان را نظاره کنی. همانطور که ما هم از پس چنان شرابی بود که بیدار شدیم و دیدار کردیم و این بیان و مکاشفات هم حدیث آن بیداری و دیداری است و پایداری. 102. آیه هل اتی در سرآغاز سوره دهر بیانگر حقیقتی دیگر نیز می باشد که دورانی بر انسان گذشت که هیچ چیزی قابل ذکر نبود، زیرا که اصلا نبود. یعنی انسان قبل از خلقت جهان و جهانیان و قبل از آفرینش زمین و آسمان ها وجود داشت. این انسان در روایاتی از رسول خود هموست که فرموده نخستین نوری که آفرید من و اهل بیت من بود. و مصداق این کلام مولوی که تا صورت و پیوند زمین بود و زمان بود علی بود، و بلکه قبل از آن هم علی بود. و علی اصل و اساس ولایت و خلافت و عرفان نفس است که می‌فرماید من فقط 2 سال از خدا کوچکترم، و این به معنای خروج از اقطار عالم و الحاق به دهر الهی است و عین دهر شدن. ولذا ما همه عارفان و خروج کردگان را علیین نامیده ایم که اهل بیت هستند از نژاد یا غیر نژاد محمدی، و یا به قول مولوی هر زمان باید یکی باشد ولی، خواه از نسل عمر خواه از علی. 103. از معنای مذکور آیه اول سوره دهر برمی آید که انسان در خلقت ازلیش ما قبل از دهر و آفرینش زمان و مکان است، و این است که قدرت خروج از دهر را داراست تا از جبر زمان و تاریخ برهد و از ابرار شود و آزاده. و این قدرت خروج از نور عرفان نفس است که مجذور نور نجومی است و لذا می تواند از قلمرو کائنات خروج کند، و نور نجومی به مثابه جذر و حبوط آن نور الهی می باشد و لذا نور زمین و آسمان ها هم خداست. پس دهر نوری و ظلمانی هر دو خداوند است. پس هم تاریخ طبیعی و هم تاریخ ماورای طبیعی هر دو حضور و سیطره پروردگار است. 104. و اینکه چرا چند معنای به ظاهر متناقض از آیه هل اتی در سوره دهر استخراج کرده ایم. این معانی در قلمرو نزول و عروج است و تناقضی ندارد، چون انسان در خلقت ازلی برون از دهر آفریده شده است و دهری نیست و بلکه از نور مطلق حق است،
چون در قلمرو به حیات دهری و مادی هبوط می کند، نورش هم قبض می شود و سرعتش کاهش می یابد و لذا درباره اصل خود دچار نسیان می گردد و به واسطه ذکر قادر به رجعت به اصل خیش می شود. بسیاری از آیات دیگر قرآنی دارای همین قبض و بسط نوری معرفت در قلمرو به آفرینش هستند و این داله بر تناقض نیست، بلکه علم درجات است که در قرآن از ملزومات علم تعبیل و تعین قرآن است. 105. پس محمد و علی نخستین کسانی بودند که ظلمان دهر و زمان نجومی را دریدند و عروج و خروج کردند از اقطار هستی مکان، و لذا سلطان این فتح و رهایی هستند و این است آن سلطانی که انسان را در این خروج یاری می دهد در سوره رحمان. 106. در یک کلام آنچه که زنگ آخر و زمان هر دوران و تمدنی را به صدا در می آورد، لقای الهی از چشم دل عارفی خروج کرده از اقطار مکان و زمان است، و لذا اسرار دهر برای نخستین بار از زبان محمد صلی الله و علی علیه السلام آغاز به ظهور نمود و آخر الزمان هم به واسطه همین واقعه آغاز شد. و هر دوران را اجلی است و هر اجلی را کتابی، قرآن، و کتاب اجل این دوران آثار و معارف ماست که چیزی جز تعبیل و تعیین اسری قرآن و ادامه تبیین اسرار دهر و آخر الزمان محمدی نیست. 107. در واقع آدم و حوا در حبوط از بهشت تازه از دهر الهی و جاودانگی به دهر ظلمانی و خسران دچار شدند تا به یاد آورند آنچه را که بودند و این همان نبوت یا با خبر شدن است، خبر از اثر. 108. پس این دو دهر مکمل یکدیگرند در مؤمنان، دهر اثری و دهر خبری، دهر سمعی و دهر بصری. آدمی در دهر نوری فناست و در دهر ظلمانی است که حقایق دهر نوری را به یاد می آورد. این همان قبض و بسط دهر است که حامل قبض و بسط نور و نزول و عروج روح است، درست مثل روز و شب. 109. و یاری آن سلطانی که آدمی را از اقطار عالم نجات می بخشد جاممه حق است. پس این سلطان جز ساقی نیست و این ساقی همان امام است. 110. پس در حقیقت بدون مطرب و می الهی نمی توان به اسرار دهر آگاه شد، پس این خروج بی ساقی نشاید. 111. و بدان که این راز تا گشوده نشود سالکی عارف نمی شود و عارفی هم واصل نمی گردد و عارف واصل هم انسانی است که از اقطار زمان و مکان خروج کرده و به دهر الهی ملحق است و عین دهر است. 112. هر که از دهر عالم خروج کرد، دهری که در به خروجش دل است، خود یک سلطان و ساقی و امام است، امام زمان. پس امام زمان یعنی کسی که به طالبان خروج یاری می دهد تا خروج کنند از زمان، زیرا امام زمان در زمان نیست بلکه بر زمان است. حق به دست دل من بود که در محفل عشق سر به غیر تو نیاورد فرود ای ساقی. 113. پس برای هر عصری و در هر قومی امامی هست، امام خروج و رهایی و نجات، یعنی همین، و نجات جهانی البته از آن مهدی است که خود صاحب زمان است. 114. پس معنای امام فقط در سر زمان است و هر امامی امام زمان است و بدون معرفت بر این سر امام شناسی حاصل نیاید و بدون چنین شناختی هم نجاتی نیست. 115. پس بدین طریق امام شناسی آخر الزمانی در این دوران به تمام و کمال می رسد. 116.
غیرت و عصمتی که در این اسرار نهفته است همین قدر است که میتواند در موقع ضرور کل عالم و آدمیان را بسوزاند، همانطور که شاهد این سوختن در سراسر جهان هستیم. زیرا گفتیم که دهر ظلمانی به مثابه حجاب و بستر غیرت و عصمت حق است در قبال بی غیرتی و بی عصمتی آدمیان نسبت به جمال الهی حوا که تحت شعاع نورالانوار امام زمان گهگاه رخ می نماید و این آزمونی برای ظهور جهانی و خروج جهانی است تا جهانیان را برای تماشای جمال راز به صحرای محشر حق برد و اهل عصمت را از قلمرو زمان و مکان برهاند و مقیم حریم عصمت حق سازد. بدان 117 و بدان این دل است که قرار است از حبس سینه آدمی خروج کند و به دلدار ملحق شود و این خروج جز با نزول روح و عروج هو میسر نشود. پس باید دلی مستحق ربابش شود تا یک طرار الهی بیابد و آن را به آسمان هفتم به نزد هو برد تا آدم هویی گردد و از اسارت من و منیت رها شود. پس بدان که در به ورود به ظلمت دهر و نسیان و خسران عصر همان منیت توست و تا زمانی که صاحب دل خیشی و یا دلت در دست فاسقان است اسیر این خسران و نابودگی هستی. 118 و اما دهر نجومی ظلمانی را با منیت آدمی چه کار؟ به زبان دیگر فلاکت و فلک زدگی و ساعت زدگی را با منیت چه کار؟ می‌دانیم که فلک و ستارگان و کلاً دستگاه افلاک دارای ذاتی خودمحورند که این قاعده از درون ذرات الکترونی و اتمی تا کرات و منظومه ها و کهکشان ها حاکم است. همه بر دور محور خود میچرخند، در عین حال که بر مدار کرات یا ذرات بزرگتر هم در گردش هستند و نهایتاً کل کائنات خود محور است. ولذا عالم طبیعت نجومی مدور است در اجزا و کلیاتش و درست به همین دلیل طبق قاعده نسبیت اینشتین اصلاً فضا منحنی است که این انحنا حاصل ثقل ماده است و لذا نور نجومی هم در بلند مدت حرکتی منحنی دارد تا آنجا که این معنا وجود دارد که هر شعاع نوری که از یک منبعی منور برمیتابد نهایتاً به جایگاه نخستین خود رجعت می کند که البته این تفسیر و ماهیت فیزیکی حرکت و گردش ذرات و افلاک و انوار نجومی بیانگر کاملا علمی امر معاد و رجعت به ازلیت است که همه از خداییم و به سوی او باز می گردیم. 119 پس خودمحوری و خودپرستی در کائنات از ثقل و مادیت و سنگینی است و لذا زمان نجومی هم زمان دورانی نامیده می شود که حاصل دور زدن زمین به دور خود و به دور خورشید است، همانطور که ساعت هم بر همین میزان عمل می کند و زمان نجومی را می سنجد و کنترل می کند. و فلک زدگی که حاصل حرکت و حیات دورانی بر دوری مکرر و باطل است بر محور خیشتن حاصل همین ابتلاع می باشد. 120 پس خودمحوری و خودپرستی قاعده حاکم بر عالم جمادی است، ولی هرگز نباتات و حیوانات دارای چنین قاعده‌ای نیستند، یعنی حرکت خطی و به جلو دارند مگر به اندازه‌ای که اسیر ثقل جمادی زمین باشند. 121 انسان به میزانی که تلاش می کند که زمین و مکان و زمان و عمرش را تصرف کند و تماما منی کند و تملک نماید به دام این دور باطل قانون جمادی می افتد و این است فلک زدگی و ابتلای به خسران عصر و نسیان دهر و ظلمت نور نجومی. 122
حالی نک از این منظر بهتر میتوان معنا و حق خروج از اقطار عالم افلاکی و نجومی را دریافت، یعنی از این دور خروج کرد، همچون نقطه ای بر روی دایره ای که میخواهد از اسارت دوار دایره خود خروج و رها شود، که عین جهاد بر علیه من و منیت خیشتن است و تن و تنبلی خیش. 123. این جهاد بر علیه منیت و تنیت خیشتن که همان تقواست، اساس پشت کردن به نفس اماره خود و رو کرد به جهان و جهانیان است و قلمرو به عمل صالح و دوستی با دیگران که به سوی دوستی با خداوند و لقای الهی می رود. آنان که ایمان آورده و به صلح رسیدند و در جستجوی لقای پروردگار جهاد و صبر پیشه کردند، اهل هدایت و رستگارانند. قرآن. که غایت و مقصود این ایمان و تلاش و جستجو و جهاد و صبر همانا خروج از ظلمات دوار دهر و رهایی از هذیان و نسیان می باشد، که معنای رستگاری و رستن است. تا با جهان و جهانیان و همین حیات و هستی و ظلمانی دهر به صلح و دوستی نرسی، امکان خروج نمیابی. زیرا نهایتاً به یاری همین دهریت جهان به اذن الهی میتوان از آن خروج نمود و بر آن احاطه یافت و نهایتاً همین کائنات با همه نیروهایش به تسخیر چنین انسانی در می آید و مریدش می شود. پس این خروج و احاطه و تسخیر اجر دوستی و صلح و وحدت با جهان است، همانطور که امام زمان محیط بر زمان است و صاحب آن. 124. و از درب دل است که میتوان از اسارت تن و ظلمات من خروج کرد به یاری یک سلطان و ساقی و امام. 125. روح انسان فقط سوار بر بالهای نور علی نور که به لحاظ سرعت مجذور نور نجومی است میتواند از قلمرو افلاک و جاذبه ثقل جمادی کائنات و انحنای فضای مکانی خروج و به نور ازلی ابدی پروردگار در الساعه ملحق شود و در قیامت وجودش قائم به ذات گردد، تا آنگاه که خود مظهر و تجسمی از نور علی نور شود که بی واسطه از اقطار مکان زمان خروج کند و بر جهان هستی احاطه یابد و امامی گردد. و نور علی نور همان نور وجود امام زمان است و اولیایش. 126. پس باید دانست که امام فقط امام زمان نیست، بلکه امام زمین، یعنی امام عالم ارض به معنای کائنات هم هست در اتحاد با آن. و این همان رازی است که خداوند در کتابش آشکار کرده است که کل جهان هستی متمرکز در وجود امامی آشکار و بیانگر است. پس او هرچند که جسماً در کائنات است ولی روحاً بر آن احاطه دارد و صاحب آن است. او به راستی قطب عالم امکان است. او هم مرکز دایره وجود و هم پیرامون آن است. او اول و آخر و ظاهر و باطن است. او مظهر همان انسانی است که قبل از آن که چیزی آفریده شود وجود داشت. پس او مظهر اراده به ظهور خدا بود. 127. همانطور که آدمی چون به دور خود بچرخد دچار سرسام و هذیان و نسیان و کوری و مدهوشی می شود، آدم خودپرست و خودمحور همچون فلک است و فلک زده می شود و در دور باطل گرفتار می آید که هم از خود بیگانه و هم از جهان پیرامونش کور و کر می شود، یعنی روح از وی دور شده و دچار ثقل جمادی می گردد. قلوبشان چون سنگ و بلکه سخت‌تر از آن است. قرآن. و این همان روز مرگی و هفته مرگی و ماه مرگی و سال مرگی است و خسران زمان، فلک مرگی و ساعت مرگی،
که همه این مرگ ها حاصل فقدان لحظه و الصائب آن است، مرگ آن در انسان. زیرا آن خانه و منظر پروردگار است، پروردگاری که در افلاک پرستیده می شود و نور افلاک یعنی نور نجومی. خدای کفر و کافران است، چرا که بدین وسیله جهان را احساس و درک می کنند که ادراک و احساس بعد از وقوع واقعه است و واقعه همان حضور و ظهور خداوند است در جهان. یعنی نور نجومی انسان را به خدا نمی رساند، همانطور که حواس و هوش نجومی بشر هم قادر به درک هیچ حقیقتی نیست. ظن شما را به حق نمی رساند. قرآن.